این حجاب چیه برای ما تحمیل شده؟ به نفع خودته. از خانم‌ها بپرسید مرد تمام علاقش به خانمش بشه بهتره یا نه همه علاقه میشه؟ اکثر علاقه به خانمش به اندازه یه انگشت، 2 تا انگشت، 1 سانت 2 سانت، به اندازه 1% 2% این مرده یه خانم دیگر هم دوست داشته باشه. 98% این آقا خانمش رو دوست داره، 2% هم یه خانم دیگه دوست داره. اینو شما جواب ندید. بذات خانم دونه. خانما تعصب هم نداشته باشید. اینجا بزن به سیم آخر هر چیز وجدانت بگو. آیا زنی پیدا میکنید که بگه شوهر من 90%، 98%، من یه 2% هم یه خانم دیگه؟ خانمی اجازه میده یا اجازه نمیده؟ با هم بگید. نمیده. خانم تو که اجازه نمیدی 2% شوهر شما بره جای دیگه، تو هم با حجاب و آرایش نیاد تو خیابون. خب وقتی با حجاب میدی مرد تو رو میبینه یه 2% علاقش میاد سمت تو که راضی نیستی علاقه شوهر بره جای دیگه، تو هم با آرایش علاقه شوهر مردم رو به سمت خودت جذب نکن. این دلیل حجاب. حالا قرآن داریم چقدر داریم، روایت داریم چقدر داریم، مثلا ما کار به قرآن اینا، چون من 100 تا سفر رفتم تو آمریکا، اروپا، فرانسه، تو همه کشورها رفتم، گفتم حجاب دلیل وجدانی داره نه دلیل قرآنی فقط. قرآن هم دلیل داریم، حدیث هم داریم، اما وجدانن. هیچ زنی اجازه نمیده 2% علاقه شوهرش برای جای دیگه. اگر این هست پس شما با آرایش نیا تو خیابون که 1-2% علاقه رو به سمت خود جذب کنی. از همین گوشه خانم میگه کسی که میخواد از تو لذت ببره باید خرجتو بده. اگر خرجتو داد نگاه کنه. شما خودتو آرایش می‌کنی میای تو خیابون مفت منو ببینید، مفت حراج کردی خودتو. اسلام میگه تو قیمتی هستی، شما میگی نه خیلی من میخوام مفت حراج کنم. اسلام میگه کسی تو رو ببینه که خرجتو بده، شما میگی نه بذار مردم راحت ببینن. اسلام بهتر میفهمه یا تو؟ اسلام بهتر میفهمه، میگه هم ارزش داری، نذار هر کسی مثل حلوا نظری هر کی میخواد خرج تو رو بده نگاه کنه بود خرج تو.